برگزاری سومین دور رقابت‌های فول رزم با اشتراک بیش از 100 ورزشکار از 7 ولایت شمال شرقی کشور به میزبانی تخار در شهر طالقان. مسئولان فدراسیون فول رزم در تخار میگویند این رقابت‌ها به منظور رشد و ارتقای ظرفیت ورزشکاران و همچنان به مناسبت گرامی داشت از 24 اسد پنجمین سال روز پیروزی امارات اسلامی با اشتراک ورزشکاران از ولایت‌های سمنگان، بلخ، بغلان، فاریاب، کندوز، بدخشان و تخار برگزار شده است. الحمدلله 120 ورزشکار در 4 رده سنی اشتراک کرده. انشالله که ما بتونیم از این مسابقات از ورزشکارا جوانان، نوجوانان، بزرگسالان چهره‌های خوبتر برتر شناسایی کنیم که انتقال بدیم به تیم ملی و بعد از تیم ملی به کشورهای همسایه، کشورهای اروپایی. انشالله روز جوانای ما بتونن که پرچم افغانستان در کشورهای آسیایی اروپایی به دیجا برن بر لبای مردم افغانستان لبخند ببار بیارن. در این حال شمار از ورزشکاران از برگزاری این گونه برنامه‌های ورزشی استقبال نموده و از مسئولان و تاجرین می‌خواهند تا در راستای حمایت از ورزشکاران و برگزاری چنین رویدادهای ورزشی بیشتر تلاش نمایند. بسیار خوشحال هستیم از این مسابقه که مسابقه خوب واقعا جذابی است. از ما از دایر است، از تاجرها، از بزرگای افغانستان ما خواهش میکنیم که دامیر است ما را حمایت کنن، اسپانسری کنن ما را تا ما بتونیم 4 سال پس یا فردا بیرق خود بیرق افغانستان را در کشورهای خارج بالا کنیم. مسابقه و بسیار با نظم پیش رفته و از این مسابقات ما بسیار خوشحال هستیم که چون وقتی رشد جوانان، پیشرفت جوانان که دور از مواد مخدر و یک انسان مفید بر جامعه باشه. مسابقات به خاطر رشد جوانان، پیشرفت نوجوانان برگزار کرده و ان شاء الله ما بتونیم با کشورهای خارج را پیدا بکنیم و دیگه بیرق افغانستان را بلند بکنیم و از امارت اسلامی خواهشمند هستیم که ورزشکارا جوانان را تشویق بکنن و ورزشکارا. این در حالی است که به مناسبت 24 اسد پنجمین سال روز پیروزی امارات اسلامی و پاسداری از این روز تا اکنون آمریت ورزش و تربیت بدنی تخار برنامه‌های مختلف را راه اندازی نموده است که این برنامه‌ها با شور و شوق ورزشکاران و تماشاچیان روبرو بوده است.